هموطنان عزیز، با تشکر از آیدی ایمان مای وود که این پسر رو من ندیدم ولی مثل برادرم عاشقشم و دوستش دارم. خسته نباشی ایمان مای وود عزیز. آگهی های تلویزیون رو میبینیم و برمیگردیم، با ما باشید. آینده ایران در دستان شماست. خب، با درود مجدد خدمت همه هموطنان عزیزمون در سراسر جهان. ایمان فروتن هستم از جنبش ایران فردا. در برنامه تقدیمی جنبش ایران فردا به نهاد مردمی، به مردم ایران، به همه مبارزان راه آزادی از این به بعد تا این نیم ساعت آینده، وقت متعلق به شما عزیزان هست. شماره تلفن استودیو زیر صفحه تلویزیون هست، میتونید که از طریق تلفن تماس بگیرید و یا در اتاقهای اینترنتی که هستیم دستتون رو بالا بکنید، صحبت بکنیم. یادتون نره فردا برای اولین بار روز جمعه ما برنامه دو ساعته داریم از تلویزیون اندیشه، جمعه شبای ایران ساعت 9:30 شب تا 11:30 شب که اکثرا باید خواب نباشن برای اینکه بخوام برن فیلم های دیگر نگاه بکنن. شنبه، همین شنبه هم که میاد، اولین مجمع غیر رسمی پیشگامان نهاد مردمی از ساعت 11:30 شب به مدت 3 ساعت که بیایید تو اتاق بیلوکس و هر صحبتی دارید بکنید. روی خط تلفن کدوم خطه؟ خط یک. مثل اینکه عزیز دو سه بار زنگ زدن. الو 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 الو، بفهمید لطفا صدای تلویزیون رو کم کنید. من ایمان فروتن هستم، درود بر شما و صداتون پخش میشه جناب علی. بله، من قشقایی از فرزندان ایل قشقایی. ایمان درود بر شما جناب قشقایی. درود بر شما، افتخار میکنم که با شما صحبت میکنم. بودن یک ساله که برنامه تون الو. بله، صداتون پخش میشه، بفهمید ادامه بدید. بله، بودن یک ساله که برنامه تون رو دارم نگاه میکنم و اون چهره نازنینتون منو، ایمان منو به شما بیشتر کرد. الو جونم. بله، من چشم. شما هر جمله بگی من میگم بله، بفهمید. من بله خواستم خودم رو به شما بپیوندم، اسم عضو شما باشم، عضو نهاد مردمی. بله، نهاد مردمی باشم. بعد برادرم هم پزشک جراحه، اونشون میخواستن الان تو کنگره هستن برگردن از فرانسه، اونشون جز نهاد مردمی چهره حقیقی باشن. خودم فعلا نمیتونم، تا امسال نمیتونم چهره حقیقی شرطنام کنم. من یک نقطه که میخواستم بگم، از اقلیت روی هستن که در ایران مثل ایل قشقایی دارن زجر میکشن به وسیله این رژیم، از اونها هم یه تکرار بکنین که اینا چه کار باید بشه. مثلا خسرو قشقایی اعدام شد، یک سری از سران ایل قشقایی اعدام شدن. درباره اینا هم یه صحبت هایی بود که اینا هم جز یانی ها هستن و مدافعین خاک ایران هستن، تا جان در بدن دارن از ایران دفاع میکنن، به هیچ وقت هم ساکت وای نمیستن. از اینا هم صحبت کرده باشین. چشم جناب قشقایی، شما پس لطف بفرمایید خودتون با نام مستعار ثبت نام بفرمایید. برادر عزیزتون هر موقعی که با شخصیت حقیقی ثبت نام کردن زنگ بزنید، با ایشون مصاحبه بکنیم. باعث افتخار نهاد هستش اشخاص. بله، من میخواستم با خود شما مستقیم یه تلفن به من بدین که با خودم تماسی برنامه رو تنظیم کنم با شما. شما هر موقع که ثبت نام فرمودید زنگ بزنید با من یا منصور، ما از طریق ایمیل اشخاص شخصیت حقیقی ارجحیت دارن در برنامه صحبت کنن. به محض اینکه ایشون ثبت نام کنن، من از طریق تلویزیون اعلام میکنم و تماس میگیریم و این کارو میکنیم. بسیار بسیار متشکرم از تلفنی که فرمودید و به امید اینکه هر چه زودتر برادر شما رو در میان شخصیت حقیقی داشته باشیم. در رابطه با صحبتی که فرمودید،
در رابطه با هموطنان عزیز قشقایی ما 100% باید صحبت بشه، ولی همونجوری که شما اومدید صحبت کردید، یعنی یکی از درس هایی که ما یاد گرفتیم در این 30 سال گذشته و خود من و دوستانمون در مجلس شورای همبستگی برای مردم سالاری دکتر کیانزاد و دکتر شجاعی سخنگوی بسیاری از این اقوام داخل کشور در اروپا هستند، بحث سر این بود. ببین ما در این 1 هدف و 5 اصل در رابطه با مردم ایران صحبت میکنیم و ما تصمیم گرفتیم از اون روز که ما نیایم بگیم که بلوچ ها و بختیاری ها و اهوازی ها و فارسی ها و اصفهانی ها و نمیدونم آذربایجانی ها، این حرفا، اینها همه مردم ایران هستن، همه شهروندان ایران هستن. ما هر چه هی قوم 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 بکنیم، باز یکی میاد میگه آقا بگید ملیت، بگید نمیدونم واژه فلان، ما به ما ظلم شده، حالا ما فردا بیشتر میخوایم کمتر میخوایم، این حرفا. ما اینو به نظر من باید به عنوان مساوی یعنی بریم جلو، ولی خب در جلوی چشم شما، به نظر من، این نظر شخص من هستن، چون نهاد مردمی که اصلا همچی آیین‌نامه‌ای نداره، ولی در مجمع نهاد مردمی مسلماً یک قشقایی میاد، یه بلوچ میاد، حرفاشون رو میزنن و غیره، ولی امثال شما که تشریف بیارن صحبت میکنن. رویا تیموری من در رابطه با زندانیان سیاسی صحبت کرد، شما بیان در رابطه با قشقایی‌ها صحبت بکنید، یک عیزه دیگر در رابطه با مشهدی‌ها، اهوازی‌ها، همه به عنوان ایرانی. ولی نهاد مردمی به نظر من باید با یک چشمش بسته، با آمریکایی‌ها میگن بلایند آی، که وقتی مثلا قاضی اون بالا نشسته فرق نکنه، نگه این پولدار، اون بی پول، این بهایی، این مسیحی، این قشقایی، غیره. برسات خیلی خیلی متشکرم از تلفنی که فرمودید. توی اتاق‌های پلتاک و یا اینجا اون آقای جوک و دو سه نفر دیگه قبلا دستشون بالا بود میخواستن صحبت کنن، الان نمیبینم. هر موقع آماده هستید بفهمید صحبت بکنید، دستتون رو بالا بکنید و اجازه بدید که الان فرصتی داریم بریم در من یک نامه میخواستم بخونم و اون در رابطه با صحبتهایی بود که دکتر کیانزاد یادتون باشه کردن در اون صحبتی که روز 12 سپتامبر ایشون پشتیبانی خودشون از نهاد مردمی اعلام کردن. نامه رو فرستاده بودم در رابطه با یکی از اون 3 نفر آزاد شده، ولی هنوز دکتر شهرستانی و آقای کرمانی، مهندس کرمانی که از اعضای مسئولین بالای حزب پانیاریست در ایران هستن، هنوز در زندان هستن و خبری ازشون نیست. اجازه بدید که یک چیز دیگه هم که براتون میخواستم بخونم، میدونم که چرا این نمیبینم، ایمیل اشتباه رفتم، ببینم دست کسی بالا هست یا نه. عذر میخوام، من توی یک ایمیل دیگه نهاد بودم و این ایمیل هایی رو که برای برنامه آماده کرده بودم توی یک جای اکانت دیگه بود، الان باز میکنم برای همون پیداش نکردم. خیلی خوب، اولا در رابطه با اون پیشنهادی که اول اینو بگم که بچه‌ها کم آماده بشن بخوان صحبتم بکنن، یک عزیزی به نام آقای شاهرخ کی و خیلی مهمه. ببین این کسانی که ایمیل میزنن تیری در تاریکیه دیگه، البته ایشون خیلی محترمانه نوشتن فکر میکنم، ولی میان با اسم شاهرخ که یا اون آقای دیگه ایرانجو یا این حرفا. ایشون یه نامه نوشتن به نام با تیتر پیشنهاد: درود بر همه ایرانیان و ایران دوستان. چندی پیش برنامه نهاد مردمی را میدیدم و بر آن شدم تا این متن را بنگارم. جناب آرش گرامی، منظورش آرش مهدویه، همان گونه که میدانید همه ایرانیان مسلمان نیستند و یکی از 5 اصل نهاد مردمی نیز جدایی دین از سیاست میباشد. از این روی خواهش من از شما و دوستان این است که از بکار بردن واژه های دینی مانند الله اکبر، البته اکبر رو نوشتن اکر، مانند الله اکبر برای نشان دادن یک دستگی و هماهنگی جلوگیری گردد که گمان دینی بودن از این جنبش از بین برود. ریپابلیکن گرامی نیز در سخنان خود از شکست شدن بازداشت خانگی آقای موسوی گفتند. خواهش دیگر از من از شما دوستان گرامی این است که از همراهی و همدلی با آقایان موسوی و کروبی و همه کسانی که روزگاری بدنه اصلی سران جمهوری اسلامی را تشکیل می‌دادند جلوگیری گردد، چرا که بر کسی پوشیده نیست. این آقایان تا زمانی که بخت یارشان بود
همدوش با سران فعلی نظام به دوشیدن شیره جان مردم می پرداختند و اکنون نیست که کشور بر سر دوراهی قرار گرفته بران شدند که خود را از بدنه اصلی نظام جدا کرده و باعث دوام و ماندن آن در پوستی دیگر گردند. دوست بزرگوار و گرامی دکتر سازمان راستکاران یا انجمن تهرانی واژه پارسی برابر هیئت امنا خواستند. آها، که می توان واژه این است بر اساس راستگویان را جایگزین آن نمود. پیشنهادی نیز درباره نقش درون پرچم دارم و آن سرگذشتی که به وسیله شادروان کسروی درباره تاریخچه پیدایش پرچم ایران خواندم، نقش شمشیر در زمان قاجار به آن اضافه شده و غیره این حرفا. برابر این خیلی ممنون که هموطن عزیز میخونن. خیلی هم محترمانه خلاصه به آرش گفتن آرش جان نگو الله اکبر، با آقای ریپابلیکن هم گفتن راجع به آقای کروبی موسوی نگو. ولی ببینید، نهاد مردمی دقیقاً یک جایی هست برای این گونه صحبت‌ها. یعنی تا وقتی که اشخاص بیاین و بگن آقا ما این یک هدف و پنج اصل رو قبول داریم، بیان نظراتشون رو بگن و در آینده نزدیک امیدوارم در قسمت‌های مختلف سایت این بحث‌ها باشه و همه صحبت بکنن و در اون حرفایی که می‌خوان بگن رو. دکتر تهرانی که گفت هیئت امنا رو عوض بکنید، شاید من نبودم. خب ببینیم ریپابلیکن صحبت بکنه، ببینم که راجع به کدوم قسمت سایت صحبت می‌کنه. یه چیز جالب بهتون بگم، الان 20 روز از سایت می‌گذره و پیروز توسل رفت مهندس توسل رفیع عروض ایمیز و ایمان جان، این پیشگامان بنیانگذار زش با دالزاله نه با رزه. گفتم والا من که بلد نیستم، من تو این فینگلیش با چه بدبختی فینگلیش میزنیم و گذار با ز در اومده. گفتم برو چک کن، ولی مثل اینکه دوست کسی تاله نگفته. گفت والا به خدا قسم اینو. گفتم خب برو چک کن با دو سه نفر که من قلم میخوام عوضش بکنیم بدیم. فوری رفت مهندس چاوشجو و یک دو سه نفر که صحبت کرد، هی تونتون هم سند میفرسته میگه ببین در اینا دیکشنری اینا. خلاصه بله، به هر صورت مثل اینکه گذار با دالزل عوضش میکنیم. ببخشید اینا دیگه اسپلینگ و خلاصه اشتباه کردیم، از شما عذر میخوایم، ولی خب اصل کار و متنشو مطمئنم که درسته. ریپابلیکن عزیز بفهمی شما صحبت کنید.